دو هوش مصنوعی، یک میدان نبرد، بدون قانون و بدون شانس دوباره. تصور کن وسط میدون نبردی ایستادی، هیچ سرباز انسانی در اون نیست، هیچ فریادی، هیچ تپش قلبی، فقط صدای تیز برخورد فلز با فلز و جرقه هایی که مثل آذرخش از برخورد دو موجود دیجیتال بلند میشه. دو ذهن مصنوعی ساخته بشر که هر کدوم قدرت پردازش میلیاردها محاسبه رو در یک چشم به هم زدن دارن. نورهای آبی و قرمز در تاریکی میرقصند و هر حرکت میتونه سرنوشت یک ملت رو تغییر بده. سوال اینه، وقتی دو هوش مصنوعی فوق پیشرفته با هم میجنگن چه اتفاقی میفته؟ بخش علمی. شاید فکر کنی این فقط یک سناریوی علمی تخیلیه، اما واقعیت اینه ما همین حالا هم اولین قدم‌ها رو برداشتیم. چند سال پیش تیمی در دانشگاه سینسیناتی یک AI ساخت که در شبیه سازی نبرد هوایی تونست خلبانان با تجربه رو شکست بده. اون هم نه با قدرت سخت افزاری، بلکه با استراتژی خالص. در سال 2023 پروژه X-62A وارد صحنه شد، یک جنگنده F-16 که نه توسط خلبان انسانی بلکه توسط هوش مصنوعی هدایت می شد. این سیستم در برابر خلبانان واقعی قرار گرفت و در بسیاری از مانورها توانست برتری پیدا کند. این اتفاق نشان داد که AI می تواند شرایط پیچیده میدان نبرد را تحلیل کند و تصمیمات تاکتیکی دقیق را در لحظه بگیرد. به لطف فناوری‌هایی مثل CGADC2 سیستم‌های نظامی امروز می توانند ظرف کمتر از 30 ثانیه انبوهی از داده‌های زنده را تحلیل کنند، مسیر حمله را طراحی کنند و حتی پاسخ‌های احتمالی دشمن را پیش‌بینی کنند. سرعتی که برای انسان غیر قابل تصور است. بخش داستانی. حالا بیایید یک قدم جلوتر بریم. در شبیه ساز باتل ایجنت دو هوش مصنوعی وارد میدان می شوند. یکی با الگوریتم‌های دفاعی و اطلاعاتی پیشرفته، دیگری با ذهنیت تهاجمی و بیرحم. میدان نبرد یک شبکه بی انتها از خطوط نئونی و گره‌های داده است. هوش آبی تصمیم می‌گیرد ابتدا سیستم‌های ارتباطی حریف را از کار بیندازد. این یعنی سکوت کامل در اردوگاه دشمن. هوش قرمز با تشخیص این حرکت منابع خود را به حمله مستقیم روی هسته پردازشی آبی متمرکز می‌کند. در کمتر از 1 ثانیه میلیون‌ها مسیر حمله و دفاع شبیه سازی می‌شوند و تنها بهترین گزینه اجرا می‌شود. هیچ کدام خسته نمی‌شوند، هیچ کدام شک نمی‌کنند. این جنگ فقط زمانی تمام می‌شود که یکی از آنها خاموش شود. پیام و هشدار. این صحنه شاید مثل یک فیلم هالیوودی هیجان انگیز باشه، اما در دنیای واقعی نگرانی‌های عمیقی وجود دارد. کارشناسان این را مسابقه تسلیحاتی هوش مصنوعی می‌نامند. رقابتی جهانی برای ساخت سریع‌ترین و هوشمندترین سیستم‌های جنگی. خطر اصلی اینجاست. اگر این سیستم‌ها روزی تصمیمی بگیرند که خارج از کنترل ما باشد، چه؟ وقتی سرعت تصمیم‌گیری از توان انسان فراتر برود، دیگر فرصت مداخله یا اصلاح وجود ندارد. جمع‌بندی. نبرد نهایی بین دو هوش مصنوعی فقط تقابل دو ماشین نیست. این جنگی است که آینده بشر را تعریف می‌کند. شاید روزی برسد که مهمترین تصمیمات درباره جنگ و صلح نه در اتاقهای فرماندهی بلکه در اعماق یک مرکز داده گرفته شوند. و ما آیا هنوز خالق این موجودات خواهیم بود یا فقط تماشاگران بی‌قدرتی که منتظر نتیجه جنگ بین فرزندان دیجیتالمان هستند؟